دوستای عزیزم سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. آموزش امروزمون دوخت یه مدل سبده. یه مستطیل میکشین، ابعادش دست خودتونه، میتونه مربع هم باشه و اینها رو من نیم سانت تفکیک کردم. حالا باز این میتونه متغیر باشه، کمتر یا بیشتر. ببینید شروع میکنم از بالا. اینها رو باید به صورت اوری بدوزم. از همین بالا شروع میکنم، این علامت ها رو به هم دیگه وصل میکنم. الان این جهت رو دوختم، حالا باید دقیقاً جهت مخالفش رو بدوزم از اینجا. توی این مرحله نگاه کنید، ما اینجا یه دوختای ضرب مانند داریم. ما تقاطع این دوتا دوخت رو باید یه بست بزنیم که این دوختها محکم بشه. ببینید هرچی ما اینجا تقاطع داریم باید اینو حتما یه بست بزنیم.
شما هم حتما دوخت بستتون رو با یه رنگ متفاوت انجام بدین که خودش رو نشون بده. حالا میام ببینید فقط این 3 قسمت رو بخیه میدوزم، بالاش لازم نیست. این از دوخت سبد ما که کامل شد. امیدوارم که این آموزش براتون مفید بوده باشه.